حاکم زمان کاشف الغطا که کاشف الغطا اون روز مرجع عام شیعه بودن، به کاشف الغطا عرض کرد که خب من حق حکومت که ندارم، این کارایی که میگم حرامه، حتی اگه کار درست بکنه حرامه، حق نداره و شما به من اجازه بده. کاشف الغطا میفرماد من به او اجازه حکومت ندادم مگر بعد از این که رفتم ایران. مرحوم کاشف الغطا نجف اشرف بودن. مگر بعد از این که آمدم به ایران و در شهرهای ایران رفتم جاهای مختلف، فلم اره، این کلمه، این دو جمله عبارت کاشف الغطاست، تو کاشف الغطا هم چاپ شده. میفرماد در ایران اون روز من رفتم شهرهای مختلف رفتم، فلم اره باکیا ولا باکیه ولا شاکیا ولا شاکیه. اون وقت اجازه حکومت ایشون میده به حاکم اون روز ایران. یعنی تو سر تا سر ایران کاشف الغطا، این کسی که مرحوم شیخ انصاری توی رسائل از ایشون تعبیر به بعض الاساطین میکنه و تو ذهنم نیست مرحوم شیخ از غیر کاشف الغطا اینجور تعبیر کرده باشه. یعنی کاشف الغطا استوانه دینه، استوانه فقه، استوانه اسلامه. این کاشف الغطا خبر حسی نقل میکنه، چون رؤیت مسئله حسیه. میگه تو سر تا سر ایران اون جاهایی که من رفتم یک دونه کسی که شاکی از حاکم ایران اون روز باشه ندیدم. یک مرد شاکی ندیدم، یک زن شاکیه ندیدم، یک مرد گریان در اون ایران اون روز ندیدم، یک زن گریان ندیدم. این فرهنگ قدیر.